مسعود رجوی 12 آبان 1403، مرسی خانی مبتذل مداحان نظام، تهدید آمریکا و اسرائیل به پاسخ دندان شکن بدون هیچ گونه تعلل و کوتاهی توسط خامنه ای، با همان الگوی جنگ 8 زاره ضد میهنی با عراق، برون رفت موهوم خلیفه ارتجا از بحران و قیام در برابر ضربه به در کوفتن سرنگونی با صدور بحران و جنگ افروزی. ما صاحب عزمیم اذا زلزلت الارض، آماده رزمیم اذا زلزلت الارض، ما کل جبل راسخ امروز نبردیم، این وعده قطعیست، این وعده قطعیست که پیروز نبردیم. نه جای شتاب است، نه هنگام درنگ است، سید علی خامنه ای فاتح جنگ است. ما زنده‌تر از پیش به خون شهداییم. ما زنده‌تر از پیش به خون شهداییم، در معرکه ها لشگر این مرد خداییم. او اذن دهد در صف پیکار ردیفیم، لب تر کند امروز سحر قدس شریفیم. امروز که اوضاع جهان مایه شرم است، ای عشق دل افروز، دل ما به تو گرم است. در آستانه روز 13 آبان، روز ملی مبارزه با استکبار جهانی و روز دانش آموز، هزاران نفر از دانش آموزان و دانشجویان با رهبر انقلاب اسلامی دیدار کردند. ما در مقابله با استکبار همه اون چه که باید و شاید برای آمادگی ملت ایران انجام بگیره، چه از لحاظ نظامی، چه از لحاظ تسلیحات، چه از لحاظ کارهای سیاسی، هر اون چه لازم باشه حتما انجام میدیم و الان هم به حمدالله مسئولین مشغول انجام این کارها هستن. مطمئنن حرکت کلی ملت ایران و مسئولین کشور در جهت مقابله با استکبار جهانی و دستگاه جنایتکار حاکم بر نظم جهانی امروز قطعا و انصافا هیچ گونه کوتاهی نخواهند کرد، این رو مطمئن باشید. بحث صرفا انتقام نیست، بحث یک حرکت منطقی است، بحث یک حرکت مقابله منطبق با دین و اخلاق و شرع و قوانین بین المللی است و ملت ایران و مسئولین کشور در این جهت هیچ گونه تعللی و کوتاهی نخواهند کرد، اینو مطمئن باشید. وقتی شما وعده صادق رو انجام میدید، در خیابانهای کشورهایی که با شما فاصله هم دارن مردم شادی میکنند. این معناش چیه؟ این معناش این است که حرکت ملت ایران حرکتی است که مورد قبول منطق بین المللی، منطق انسانی. اینجور نیستش که حرکت دشمن از طرف کسانی که
به عنوان نماینده ملت ایران تلاش دارن میکنن در مقابله با دشمن فراموش بشه. نه، فراموش نخواهد شد. دشمنان چه رژیم صهیونیستی چه ایالات متحده آمریکا در مقابل اون چه که نسبت به ایران و ملت ایران و نسبت به جبهه مقاومت انجام میدن قطعا پاسخ دندان شکنی رو دریافت خواهند کرد. ادامه این حرکت باید با نقشه صحیح انجام بگیر. شما جوانهای عزیز، دانش آموز، دانشجو، دختر و پسر در سرتاسر کشور در این زمینه میتونید نقش ایفا کنید، فکرها رو تقویت کنید، دانشها رو پیش ببرید. بدون علم، بدون تفکر، بدون نقشه راه نمیشه کار درست انجام داد. ما احتیاج به پیشرفت علمی داریم، احتیاج به پیشرفت فناوری داریم در بخش‌های مختلف. البته کسانی که با امکانات موجود تلاش کامل خودشون رو دارن انجام میدن، اینا مشغول کارن، در مقابله با دشمن کوتاه نمیان و هیچ حرکت دشمن رو هم بی‌پاسخ نمیگذارن. اینو مطمئن باش. مسئله مقابله با ظلم بین المللی است. برای ملت ایران با الهام از تعالیم اسلامی مقابله با ظلم یک فریضه است، مقابله با استکبار یک فریضه است. استکبار یعنی سلطه اقتصادی و نظامی و فرهنگی همه جانبه و تحقیر ملت ها. ملت ایران رو تحقیر کردن، سالها تحقیر کردن. لذا مبارزه ملت ایران با استکبار بوده است و بعد از این هم حتما خواهد بود. این مبارزه یک مبارزه عقلانی، خردمندانه، منطبق با منطقه. سعی نکنن افراد کوته‌بین و کوته نظر، نمیگم خائن، متهم نمی کنم به تعمد و خیانت، حداقلش این است که کوته بینند، سعی نکنند حرکت ملت ایران در مقابل استکبار رو یه حرکت غیر منطقی جلوه بدن. نه خیر، حرکت منطقی و درست و منطبق با منطق صحیح و عقلایی و انسانی و بین المللی است.